میخواهی 100 گناه تو در یک روز از بین بروه، تا شام در محافظت الله متعال باشی از شیطان و 100 اجر الله متعال برات بته و ثواب آزاد کردن 10 غلام برات بته. پس ذکر را هر روز 100 بار تکرار بکن. لا اله الا الله وحده لا شریک له، له الملك و له الحمد و هو على كل شيء قدیر. پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمود کسی که ذکر را روزانه 100 بار بگوید، الله متعال ثواب آزاد کردن 10 غلام برش میده، 100 حسنه برش نوشته میکنه، 100 گناهش پاک میشه و در برابر شیطان تا شام حفاظت میشه و در او روز از او کردن هیچ کسی برتر نیست مگر کسی که ذکر را زیادتر از 100 بار بگوید. این حدیث را بخاری شریف به شماره 3293 می آورد. معنای ذکر چی است؟ لا اله الا الله، نیست هیچ معبود بر حق بجز الله، وحده، الله تنها است، واحد است، لا شریک له، شریک نداره، همانند نداره، له الملک، برش پادشاهی هست، و له الحمد، برش ستایش هست، و هو على كل شيء قدیر، و الله متعال به هر شی قدرتمند هست. این ذکر را حتما روزانه 100 بار تکرار بکنید.